در این مورد همراه هستیم با دکتر سید علی مصباح، پزشک متخصص از کابل که با ما همراه هستند. سلام و وقتتون بخیر. آقای مصباح، با توجه به گزارش سازمان جهانی بهداشت برای جلوگیری از فراگیر شدن فلج اطفال در افغانستان، چه کارهایی توسط مراکز مسئول باید صورت بگیرد؟ سلام علیکم خدمت شما و خدمت همه بینندگان محترم. وزارت بهداشت افغانستان به عنوان یک نهاد مسئول و معتبر در سطح افغانستان موظف است که به همه مهاجرینی که از پاکستان وارد افغانستان میشن همه توجه و همت خودشان را متمرکز بکند و در این را از همه اطفال و همه اطفال تا سن 15 سال را تحت پوشش قرار بدهد و مسیرهایی که از پاکستان مسیر گذر مهاجرین هست اینا را تحت پوشش قرار بدهد و برنامه آگاهی بخشی را در سطح افغانستان بالا ببرد تا موارد مشکوک به فلج اطفال بازیابی شود و شناسایی شود. این موارد بسیار مهم است به عنوان یک کمپاین و پویش این به عنوان در دستور کار وزارت بهداشت افغانستان باید قرار بگیرد. یکی خب اولا یک مرکزی برام مرکز تماس تلفنی برای گزارش دهی و اطلاع رسانی و حل مشکل مردم از این ناحیه را افتتاح کرده تا مردم در از سراسر نقاط افغانستان بتوانند یک چنین ارتباطی را با مراکز مسئول داشته باشند. بله. و از طرف دیگر برنامه واکسیناسیون خانه به خانه را وزارت بهداشت افغانستان در سطح کشور حداقل در 24 ولایت روی دست گرفته که این کمپاین و این پویش جدید از سر از روز دوشنبه فردا آغاز میشه تا روز پنجشنبه ادامه پیدا میکنه. این و این خبر بسیار خوش است. و از طرف دیگر بودجه را به ارزش 4.8 میلیارد دلار از طرف کشورهای پول دهنده در نظر گرفته که انشاءالله این تخصیص داده شود و جمع‌آوری شود برای ایجاد یک چنین کمپاینی. این بسیار اهمیت دارد و از طرف دیگر این آماری که ما تا الان داریم در کشور پاکستان و در کشور افغانستان در همین دو تا کشور 12 مورد پولیو یا فلج اطفال گزارش داده شده که 6 مورد آن در افغانستان هست و این 6 مورد انشاءالله که بالا نرود. انشاءالله. وظیفه مردم و خانواده ها در این رابطه برای پیشگیری از فراگیر شدن آن چه می باشد؟ خب مردم، همه این مردم موظف هستند که در با این پدیده به صورت بسیار جدی برخورد بکند و تمام اطفال زیر 5 سال خودشان را به مراکز واکسیناسیون منتقل بکنن و ارجاع بدهند تا واکسین فلو دریافت بکنن و از طرف دیگر مردم آگاهیشان را بالا ببرن و همکاری نسبت به همدیگر داشته باشن تا خدای نخواسته این بیماری با موج مهاجرتی که ایجاد شده برگشت مهاجرین از پاکستان و افغانستان گسترش پیدا نکنند و همکاری مردم با وزارت بهداشت افغانستان بسیار اهمیت بالا دارد. بله جناب مصباح، در صورت بروز این بیماری راهکار مقابله با آن و معالجه‌ای که میتوان نسبت به آن داشت چه چیزهایی میتواند باشد؟ البته مراکزی که مراکز واکسیناسیون به حد گسترده و کافی در دسترس مردم قرار داره و مردم از این ناحیه خیالشون راحت هست و مردم همکاری بکنن و این مراکز مراجعه بکنن و برای معالجه بیمارها همکاری بکنن. خب این مراکز مجهز هست الحمدلله و میتونن که این مراکز تحت پوشش قرار بدهن بیماران رو، ولی از هر گونه تماسی که ایجاد شده بین مریض و بین دیگران حتی موارد مشکوک
خودداری بکنن و به اسرع وقت و بدون زیاد و لاف وقت به کار بشن.